ریزش مو، مشکلی که بعد از شیوع کرونا خیلی دیده شد در افراد. البته که دلایل مختلفی میتونه باعث ریزش مو یا افزایشش بشه یا مثلا نازک شدن موها. اولین مسئله که مطرح میشه بحث ژنتیک هستش. یعنی کسایی که تو خانواده‌شون به ویژه در آقایون این مشکل رو دارن، حالا تاسی ریزش مو هستش، این هی تکرار میشه معمولاً. ولی خب دلایل مختلفی میتونه باعث ریزش مو بشه. همونطور که گفتم یه سری از بیماری ها مثل کرونا، بیماری هایی که حالا ریشه هورمونی داره، یعنی کسانی که اختلال هورمونی دارن یا بیماری های ناشی از اختلال هورمون رو دارن ممکنه که دچار این مسئله بشن، ریزش موشون بیشتر بشه، حتی دچار ریزش موی سکه‌ای میشن بعضی از افرادی که مشکلات استرس دارن، مشکلات مزمن عصبی دارن. این ریزش مو رو ممکنه که تجربه بکنن. خانم‌های باردار، خانم‌هایی که در سنین یائسگی هستن، باز ممکنه که دچار ریزش مو بشن به دلیل اینکه هورمون‌هاشون از بالانس خارج میشه، قطعاً از روتین همیشگی خارج میشه. افرادی که با فقر آهن روبرو هستن یا یه سری از ویتامین ها مثل ویتامین آ، ویتامین سی، گروه ویتامین های ب، ویتامین د، پس بنابراین اینها رو حتما باید چک بکنید. اگر که دچار ریزش مو شدید حتما آزمایش های لازم رو، مثلا آزمایش های مربوط به تیروئید، آزمایش های هورمونی، اینها رو حتما انجام بدید. ویتامین های بدن رو بررسی بکنید که مطمئن بشید به خاطر کاهش یا اختلال در این مسائل نباشه. و حالا کسایی که مشکل ژنتیک دارن معمولا خیلی سخت میشه حالا با تمرین اینها رو به روتین برگردوند و نرمال کرد. بنابراین ممکنه که برن سراغ روش‌های مثل کاشت مو و روش‌های پزشکی رو دنبال بکنن. ولی اگر که دلایل دیگه‌ای مثل همین بحث حالا هورمون هستش، میتونید که تنظیم بکنید هورمون ها رو، بهبود پیدا میکنه. ولی در کنارش تمریناتی که امروز بهتون آموزش میدم، روش‌هایی که توضیح میدم، میتونه کمک بکنه که گردش خون تو ناحیه پوست سرتون افزایش پیدا بکنه. در نتیجه اکسیژن رسانی خیلی افزایش پیدا میکنه توی اون نواحی، پیاز موتون تقویت میشه و در نتیجه اون ریزش موتون میتونه که کاهش پیدا بکنه. پس حتما این موارد رو در نظر بگیرید. ضمن اینکه شما لایف استایلتون هم بسیار تعیین کننده هست. مثلا اینکه آیا خواب شبانه کافی دارید؟ خواب منظم شبانه مثلا 7-8 ساعت و پیوستگیش بسیار تاثیرگذار هستش برای اینکه شما بتونید کیفیت خوبی رو تو موهاتون تجربه کنید. یعنی کسایی که شغلشون طوریه که شیفت شبانه دارن، این انتظار رو باید داشته باشن که به هر حال کیفیت موهاشون خیلی خوب نباشه، مگر اینکه بتونن جبران بکنن. و ما بیشترین میزان رشد مو رو طی خواب شبانه داریم. کسانی که حالا الکل یا سیگار خیلی مصرف میکنن باز میتونه روی کیفیت موهاشون تأثیر بذاره. افرادی که استرس زیادی دارن و اون رو مدیریت نمی‌کنن، حالا روش‌های آرامسازی ندارن تو زندگیشون، مدیتیشن، یوگا نیدرا یا تکنیک‌های تنفسی آرامساز رو ندارن، به هر حال میتونه که تأثیر بذاره براشون. کسانی که آبرسانی کافی رو انجام نمیدن، بدنشون هیدراته نیستش به اندازه کافی و بنابراین ما توصیه میکنیم، حالا گفته میشه که 8 لیوان آب، ولی خب بر اساس وزن بدنتون باید در بیارید که چند لیوان آب در روز برای شما کافی هستش. حالا روتین گفته میشه 8 لیوان، ولی بر اساس وزن بدن ممکنه مثلا کمتر یا بیشتر حتی نیاز داشته باشید. در هر صورت بدنتون نباید با کمبود آب مواجه بشه، چون روی رشد موهاتون هم تاثیر میذاره. یه بحث مهم دیگه که به ویژه خانوم‌ها خیلی رعایت نمی‌کنن اینه که مدام موها رو رنگ بکنید با مواد شیمیایی و این رو هی تکرار بکنید. یعنی به موهاتون فرصت استراحت ندید و مدام هی رنگش رو عوض بکنید، انواع رنگ‌های فانتزی و شیمیایی و حرارت. یعنی مثلا اگه می‌خواید موهاتون رو خشک بکنید و می‌خواید از سشوار استفاده بکنید، دقت کنید که رو باد داغ این رو تنظیم نکنید، یعنی حالت میونه باشه. یا مثلا این وسیله های مثل دیسپانسرها، بابلیس یا
چیزایی که داغ هستش، اتوی مو، اینها رو دقت بکنید در استفاده ازشون، چون استفاده مکرر از اینها و اون حرارت میتونه که باز اثرات سوئی بذاره بر موهاتون. یا مثلا حمام داغ، اینو خیلی دقت بکنید. حالا جدا از بحث موها، کلا آب داغ توصیه نمیشه، حتی برای همون گردش خونتون. پس باید اون حرارت آب حمام رو هم تنظیم بکنید که این هم بسیار تاثیرگذار هستش. و حالا اینکه ما در واقع چی کار بکنیم، چه روش هایی رو استفاده بکنیم. یه روش خیلی مهمی که میخوام اینجا مفصل براتون توضیح بدم، روغن درمانی هستش. اما دقت کنید، حالا این روغنی که ما به پوست سرمون میزنیم داره پوست سر ما رو به نوعی تغذیه میکنه دیگه. پس قبل از اینکه روغن درمانی انجام بدید دقت کنید که اصلا تغذیه خود شما به چه شکله، یعنی که از چه مواد غذایی استفاده میکنید. از گروه میوه‌جات و سبزیجات به اندازه کافی آیا استفاده میکنید؟ آیا حواستون هستش که از سرخ کردنی ها، فست فود ها زیاد استفاده نکنید و حتی المقدور این رو حذف بکنید از سبد غذایتون اگه امکانش رو دارید؟ اینها خیلی در مجموع میتونه به شما کیفیت بهتری رو هم در بدنتون، هم ذهنتون و هم موهاتون ارائه بده بهتون. حالا بریم سراغ اون روش روغن درمانی قبل از اینکه تمرینات امروزمون رو شروع بکنیم. ببینید یه سری از روغن ها خیلی مناسب هستن برای رویش موهای شما. در واقع اینا رو باید مطمئن بشید که از جای معتبری تهیه بکنید، یعنی از هر جایی روغن ها رو لطفاً تهیه نکنید. یه چند تا روغن رو خدمتتون معرفی میکنم. مثلا روغن زیتون که اصلا برای درخشش موها هم خیلی توصیه میشه. روغن آرگانی که برای مو باشه، چون ما روغن آرگان دو مدل داریم، روغن آرگان پوست و روغن آرگان مو. حتما دقت کنید که روغن آرگان مو رو تهیه بکنید و از جای معتبر. روغن کرچک هم گفته شده که مناسب هستش برای موها و روغن نارگیل که یکی از شناخته شده ترین روغن ها برای مو هستش. دقت کنید که روغن نارگیل برای پوست صورت مناسب نیست. من دیدم خیلی ها میان مثلا تو یوگای صورت اینو رو پوستشون استفاده میکنن که به هیچ وجه توصیه نمیشه، ولی برای بدن به عنوان لوسیون بعد از حمام و برای موهاتون میتونید استفاده کنید. حالا روش روغن درمانی به چه شکل هستش؟ ما 3 تا روش داریم. روش اول اینه که شما 2-3 ساعت قبل از اینکه برید حمام میتونید از اون روغن مورد نظرتون، حالا یا به تنهایی یا ترکیبی، مثلا میخواین روغن نارگیل یا در کنارش حالا روغن زیتون هم یه مقدار استفاده کنید، این رو قشنگ روی پوست سرتون و ساقه موها کامل منتقل میکنید، حتی کمی ماساژ میدید. بعد میتونید حالا یه کلاهی چیزی بذارید از این کلاهای نایلونی، به کاراتون برسید، یا اگه شب هست مثلا بخوابید، صبح پاشید. منتها 3-4 ساعت واقعا کفایت میکنه. پس 3-4 ساعت این رو قشنگ میذارید رو پوست سرتون بمونه، به کاراتون میرسید. بعد میرید حمام و کامل شستشو میدید و از شامپوی مورد نظرتون استفاده میکنید که کامل آب کشی بشه. روش دوم موقع حمام هستش، یعنی وقتی که میرید حمام اون شامپویی که استفاده میکنید نصف اون مقدار که کف دستتون شامپو میریزید از روغنتون استفاده کنید، حالا روغن نارگیل، زیتون، هر چی که هست. اینو قشنگ مخلوط میکنید و بعد انگار که دارید پوست سرتون رو با شامپو شستشو میدید، قشنگ اینو شستشو میدید. بعد یه چند دقیقه حالا لیفتون رو بزنید، اجازه بدید که رو پوست سرتون بمونه و بعد آب کشی میکنید به طور کامل. روش سوم روش بعد از حمام هستش که توی این روش دیگه قسمت پوست سر و ریشه ها رو نباید با روغنتون آغشته کنید. اینو حتما رعایت بکنید، به دلیل که شما وقتی از حمام میایید بیرون، حالا موهاتون یه مقدار که آبش کشیده شد، مثلا با حوله آروم وقتی خشک کردی هنوز نیمه خشک هست، قسمت ریشه نه ولی ساقه رو قشنگ تا قسمت نوک مو میتونید که به این شکل آروم در واقع با روغنتون آغشته بکنید. و چون که دیگه این میره تا حمام بعدی، بنابراین چند روز ممکنه روی پوست سرتون بمونه، بنابراین ما میگیم پوست سر به هیچ وجه این روش نباید به روغن آغشته بشه یا ریشه مو به هیچ وجه، به خاطر که منافذ پوست بسته میشه و بعد تازه خودش مشکل ساز میشه. پس تو روش سوم دقت کنید که به هیچ وجه این قسمت پوست سر و ریشه موتون آغشته نشه. همین که این قسمت ها آغشته بشه کفایت میکنه. حالا اگه دوست داشته باشید میتونید این روش ها رو به تناوب انجام بدید، ببینید کدومش بیشترین تاثیر رو برای شما داره.
و میتونید که این رو به طور منظم و مرتب تو برنامه روتینتون داشته باشید. حالا میخوایم بریم سراغ انجام اون تمریناتی که خدمتتون گفتم. منتها کانال رو حتما سابسکرایب بکنید که هر موقع براتون ویدیوهای آموزشی میذاریم نوتیفش براتون بیاد. اون زنگوله رو هم حتما بزنید که مطلع بشید از ویدیوهای جدید. اگرم پیشنهادی دارین و دوست دارین که ویدیویی براتون ساخته بشه حتما کامنت بذارید چون ما ترتیب اثر میدیم براتون. برای اولین تمرین میخوایم که پوست سرمون رو خوب ماساژ بدیم که اینو میتونید که به طور منظم انجامش بدید. حالا اگه دوست داشته باشید اون روغن هایی که اول معرفی کردم و میتونید ازشون استفاده کنید یا خیلی ساده با خود انگشتاتون بدون روغن. منتها اگر از روغن استفاده کردید دقت کنید که حتما بعدش حمام برید و کامل شستشو بدین پوست سرتون. خب برای ماساژ حالا اگه دوست داشتین که دستاتون چربه، اگرم نه همینجور ساده شروع میکنید با من انجام بدید. ببین از اینجا انگشتا رو میاریم روی پوست سر، شروع میکنید به این شکل قشنگ حرکت دادن. این برای رفع خستگیتون هم خیلی خوبه. کاملا دارین خون رسانی رو افزایش میدین توی قسمت هایی که ماساژ داده میشه. مثلا اونایی که تاسی سر تو ناحیه بالای سر دارن آقایون یا دیگه در حال شروع شدن هستش. درسته که گفتیم که بحث ژنتیک میتونه خیلی قاطع باشه ولی به هر حال این کارایی که میکنید خیلی بهتون کمک میکنه. خون رسانی، اکسیژن رسانی رو افزایش میدید. خوب ماساژ بدید. حالا از جلو دستو قشنگ میبرید پشت سر، از پایین ببرید به این شکل قشنگ ماساژ میدید. خیلی عالیه. کامل، یعنی فکر کنید الان زیر دوش هستین، انگار شامپو رو ریختین رو پوست سر، حالا میخواین به همه جا برسونید. پس همه جا رو قشنگ پوشش میدین، خوب ماساژ میدین. بعد میتونید دستتون رو مشت کنید. با این قسمت مشتتونم خوب پوست سر رو ماساژ بدید. هیچ جا رو نذارید بدون ماساژ. خیلی خوشاینده، هم خستگیتون برطرف میشه، هم دارین روی کیفیت موهاتون تاثیر میذارین. ولی یه نکته مهمم بهتون بگم، هم شونه کردن و هم این ماساژ ها رو زیاده از حد انجام ندید. چرا؟ چون زیاده از حدش باعث میشه که پیاز موتون سست بشه. تمرینی که میخوایم انجام بدیم پاسچ موتان آسان هستش که میتونه تاثیر بذاره روی کیفیت رویش موهاتون. ببینید میشینین قشنگ زانوتون پشت پاتون کاملا روی زمین باشه، پشت زانو پا پشت صافه، دستا رو میکشین و از بیخ کشاله ببینید به این شکل با پشت صاف میایم پایین. حالا اونایی که دیسک بیرون زده ندارن، مشکلی ندارن، میتونن کامل سر رو برسونن به پا. حالا دیگه پس این محدودش رو خودتون تعیین میکنه. اون نهایت خودتون که رفتین که سعی میکنید که پشتتون هم صاف نگه دارید بمونید تا 10 تا نفس میتونید بمونید. بعد آروم آروم دستتون رو سر میدین و برمیگردید. این تمرین رو میتونید 3 دور تکرار بکنید و بعد آماده تمرین بعدی میشید. این تمرین هم تمرین یوگا مودرا آسانا هستش که خیلی تمرین خوشایندیه. باز انگار که محدوده پوست سر رو به نوعی ماساژ میدیم باهاش و تحریک میکنیم. منتها اینجا هم باز کسانی که محدودیت دارید خیلی نمیتونید به پایین حرکت بکنید، حالا اونایی که سرگیجه دارید، اونایی که دیسک بیرون زده دارید، فشار سر، فشار چشم بالا، شماها میتونید یه دونه 2 تا هر چند تا که لازمه بالشتک بذارید یا آجر یوگا و روی اون پیشونیتون رو قرار بدید. حالا ببینید یه نشست راحت مثل چارزانو رو انتخاب بکنید، یه چرخش به شانه بدید، دستاتون رو قلاب کنید یا میتونید مچ یک دست رو با دست دیگه بگیرید، هر کدوم براتون راحت تره. و بعد ببینید به این شکل خیلی راحت با پشت گرد میایم پایین. حالا پیشونی یا رو زمین میاد یا رو اون بالشتکت میاد و بعد دوباره برمیگردیم. و میخوام که وقتی میرید پایین و وقتی میایم بالا یکم مکس هم داشته باشید، فوری تغییر وضعیت ندید. اینو قشنگ میتونید 10 دور انجام بدید و بعد آماده تمرین بعدی میشیم. تمرینی که الان میخوایم انجام بدیم اختصاصی سبک ساتیانانداست. شاید خیلیاتون اصلا این تمرین رو نشناسید ولی یکی از تاثیرگذارترین تمرینات برای اونایی که
این قسمت سرشون به ویژه مشکل داره و ریزش مو دارن. تمرین نامان پرانام آسانا هستش. ببینید من دو زانو میشینم، بعد با هر دستی مچ پای مورد نظر رو میگیرم، یعنی مچ همون پا. حالا چه جوری؟ 4 تا انگشتم حوزک خارجی رو گرفته، شستم حوزک داخلی رو. با 2 تا دستم این کار رو میکنم. بعد ببینید چیکار میکنم. دم میگیرم، با بازدم میتونی با پشت گرد بیای پایین. حالا اینجا هم مثل تمرین قبلی اگه لازمه مثل من بالشتک بذارید و بعد با دم لگن رو بلند میکنم، دستم جدا نمیشه، میرم به طرف تاج سر. دوباره با بازدم لگن رو میخوابونم، با دم بعدی میام بالا و اینجا بازدم میکنم. دوباره دم میگیرم و آماده سیکل بعدی میشم. این رو هم تا 10 دور میتونید انجام بدید. اینی که من انجام دادم 1 دور کاملش بود. قشنگ 10 دور میتونید انجامش بدید. بسیار تمرین مفیدی هستش. این تمرین هم باز تمرین خیلی شناخته شده‌ایه برای اینکه بتونید جریان خون رو توی ناحیه سر افزایش بدید. باز تمام اون ممنوعیتایی که توی اون تمرین یوگا مودرا آسانا گفتم توی تمرین هایی که پی در پی داریم دوستان رعایت بکنید. یعنی فشار سر، فشار چشم، سرگیجه، اینا رو خیلی رعایت بکنید که فشار بهتون نیاد. خب برای این تمرین که سگ سر پایین هستش 2 زانو میشینم، بعد قشنگ دستا رو میکشم میرم جلو. خوب بکشید، پنجه پا رو تیز میکنید، قشنگ جای دستاتون رو ثابت بکنید و بعد به این شکل بلند میشید. ببینید من قشنگ زانوم صاف، سعی میکنم پاشنه پاها، قسمت زیر پاشنه به زمین برسه حتی المقدور. اگه مشکل سر و چشم و گوش و این داستان رو دارید میتونید که چانه رو بکشید جلو. اگه ندارید کامل سرتون رو بین بازوهاتون رها بکنید و انگار که یه سقف شیبدار درست کردیم با بدن. میبینید به این شکل، یعنی گرد نکنید پشتتون رو. باز میتونید مثلا تا 10 تا نفس بنا به شرایطتون بمونید و بعد آروم آروم برمیگردین. اول یه سجده میریم و آروم قدم میزنید به طرف پا. باز این رو هم میتونید که 3 دور انجام بدید. این تمرینم که میخوایم انجام بدیم باز دلفین بهش میگن، هافتاگ پوز بهش میگن، که شبیه همون تمرین قبلی هستش، منتها یه تفاوتایی داره. ببینید باز من به این شکل قشنگ میرم جلو. این دفعه ساعدم رو میذارم رو زمین، به جای اینکه فقط کف دستم باشه ساعدم هم قشنگ رو زمینه. خب حالا به این شکل پنجه پا رو تیز میکنم، میرم تو این وضعیت. بعد میتونید به این شکل اینو داینامیک هم انجام بدید یا اینکه فقط ثابت بمونید. پس هم داینامیکش اوکی هستش، هم میتونید ثابت بمونید. کاملا خونرسانی رو دارید معکوس میکنید، برش میگردونید به ناحیه سر. باز مثلا در حد توانتون اگه داینامیک میرین 10 تا انجام بدید، رفت و برگشتی برگردید 3 دور تکرار کنید. یا اگه ثابت میخواین بمونید 10 تا نفس. باز دوستانی که مشکل دارین توی سر و گوشتون خیلی مکس نداشته باشید. تمرین بعد رو شروع بکنیم. یه جلسه کامل یوگای صورت رو براتون اینجا گذاشتیم برای جوانسازی پوست صورت و سرتون، میتونید ازش استفاده کنید. لینکش هم توی دسکریپشن براتون قرار دادیم. برای این تمرین یه دیوار لازم داریم و میتونید حالا مثل من قشنگ بالشتی هم بذارید اگه اختلاف سطح داره، اگرم که اختلاف سطح نداره که کامل. بعد از یک طرف میرید میچسبید به دیوارتون به این شکل و کامل پشت باسن رو میچسبونید به دیوارتون. ببینید من قشنگ دارم از دستم هم کمک میگیرم که بتونم کاملا اینو فیکسش بکنم. خب حالا حتی زیر سرتون هم میتونید یه چیزی بذارید، اونایی که حالا اذیت میشید بدون بالش. این تمرین برای اونایی هم که واریس دارن یا پاهای خسته دارن خیلی تمرین خوبیه. بچهای پریود هم میتونن انجام بدن چون لگن رو بلند نمی‌کنی. بعد دونه دونه پا رو از بیخ کشاله به طرف شکم میارم و برش میگردم. همین رو ازتون میخوام. این هم میتونید که 10 جفت انجام بدید و حتی تا 3 راند این رو تکرارش بکنید و بعد استراحت کنید.
میخوایم تمرین ویپاریتا کارانی رو انجام بدیم. جز معکوس‌های خیلی ملایم هستش. من معکوس‌های خیلی سنگین رو بهتون نگفتم چون خیلی ها نمیتونید. مثلا ساربانگاسانا، هالاسانا، اونایی که مشکلات گردن دارن یا مشکلات ناحیه سر و گوش دارن اصلا نمیتونن انجام بدن و بیشتر به خودشون آسیب میزنن. ولی ویپاریتا کارانی خیلی ملایمه، ملوه، قابل اجرا هستش تا حد زیادی برای اکثر عزیزان. خب باز اینو میتونید هم با دیوار انجام بدید، یعنی در ادامه تمرین قبلی حالا بالش رو زیر لگنتون قرار بدید که همچنان پاهاتون رو دیوار باشه، یا اگه مسلط تر بودید بالشاتون رو میارید، 2 تا بالش حتما استفاده کنید که لگن رو به طرف بالا هدایت کنید. ببینید به این شکل، یعنی با بدنتون یه سطح شیبدار درست میکنید. میبینید قشنگ یه زاویه‌ای داره. حتی میتونید 3 تا بالش بذارید، پاها رو شکم میارید و بعد صاف میکنید. باز اینجا دوستانی که پریود هستن مکسشون کوتاه‌تر باشه، چون به هر حال این معکوسه. مکستون کوتاه‌تر باشه موقع پریود، یا همون محدودیتایی که خدمتتون گفتم. میتونید تا 10 تا نفس بمونید، حالا پاتون یا به دیواره یا به این شکل. 10 تا نفس رو که موندین آروم به همون ترتیب که رفتین تو تمرین برمیگردید، یکم استراحت میکنید توی شاواسان، یعنی قشنگ رها میکنید بدن رو، و بعد میتونید که در مجموع 3 دور تمرین رو انجام بدید. شاید خیلیاتون ندونید که تمرینات پرانایاما، تمرینات تنفسی، اونایش که برای آرامش هستش بسیار تاثیرگذار هستش در روند رویش موهای شما. الان میخوایم با هم دیگه تکنیک خیلی ساده نادی شودان رو انجام بدیم. نادی شودان تکنیک تنفسی هستش که خیلی مراحل مختلفی داره، از خیلی سادهش تا خیلی پیشرفتش. اینجا ساده ترین حالتش رو با همدیگه تجربه میکنیم که خیلی کمک میکنه که انرژی های شما بالانس بشن و به آرامش ذهن برسید. یعنی حتی روی افکار شما هم تأثیر گذاره، انگار رفت و رو بهشون میکنه. خب میشینیم، قشنگ پشتتون صافه یا میتونید تکیه بدید. موقع انجام تمرین باید چشم و دهانتون بسته باشه. حالا میتونید یه دور اول که من انجام میدم و شما نگاه بکنید، بعد دیگه بقیهش خودتون با چشم بسته انجام بدید. ببینید اول دستام که رها روی پاها هستش، اول با انگشت اشاره دست راستم دقت کنید، حفره راست بینی رو آروم میبندم. یه جوری نبندین که بینی کج بشه، آروم، انگار که فقط میخوای اینو کیپش کنید. بعد 5 تا دم و بازدم از سوراخ چپ، یعنی همونی که همیشه نفس میکشی، انجام میدین. 5 تا دم و بازدمم که از سوراخ چپ تموم شد. حالا دست راست رو میارم پایین. دقت کنید که چشم و دهان باید بسته باشه موقع تمرین. حالا با اشاره چپ هم این دفعه سوراخ چپ رو کیپ میکنم، با سوراخ راست نفس میکشم 5 تا. دست چپ هم برمیگردونم. حالا با هر 2 تا سوراخ بینی 5 تا دم و بازدم. این 1 راند بود. خودتون 2 راند دیگه هم انجام بدید که بعد آماده تمرین بعدیمون بشید. برای تمرین پایانی میخوایم بریم سراغ تکنیک ارزشمند یوگا نیدرا که اگه یوگا نیدرا رو نمیشناسید و میخواین خوب باهاش آشنا بشید، اینجا براتون لینک یه جلسه کاملش رو که توضیح داده شده و اجرا شده میذارم که میتونید ازش استفاده کنید جداگانه، و لینکش هم که توی دیسکریپشن براتون میذارم. حالا در ادامه تمریناتمون برای حسن ختام میخوایم اینجا یه یوگا نیدرای ساده که بهش میگیم کپسول یوگا نیدرا، یوگا نپ، این اسم رو اگه شنیدید همش به معنی یوگا نیدرای خیلی ساده و سبک هستش. این رو میخوام که تمرین بکنیم با هم، که برای این تمرین شما فقط کافیه به پشت دراز بکشید. حالا اگه میخوایم بالش زیر سرتون بذارید، زیر ران بذارید، رو انداز توصیه میکنم حتما استفاده کنید و نور محیط هم کم کنید. قشنگ انگار که میخوایم بخوابید.
همینطور که دارید آماده میشید من فایده هاشم براتون بگم. یوگا نیدرا چون که خیلی ذهن رو میتونه که آروم بکنه و کمک بکنه که ساماسکاراها که سامسکارا هم بهش گفته میشه، یعنی اون چیزهایی اثراتی که روی ذهن ما به جا مونده از دوران خیلی دور و میتونه تاثیر بذاره رو روند فعلی زندگی ما، اینها رو کمک میکنه آزاد میکنی. یعنی ضمن یوگا نیدرا شما یه سری تنش ها رو آزاد میکنید، پس میتونه اون تنش هایی که باعث بشه که روی کیفیت موهاتون هم تاثیر بذاره هم آزاد بشه. در نتیجه وقتی که یوگا نیدرای منظم داشته باشید و ذهن و تنش هاتون رو مدیریت بکنید، کم کم روی روند رویش موهاتون هم میتونه تاثیر گذار باشه. حالا فواید بیشماری داره که واقعا یه کارگاه میطلبه. حتما اون ویدیو رو برید ببینید که کلی من توضیح دادم راجع به فایده های تکنیک ارزشمند یوگا نیدرا. خب دیگه آماده هستیم برای انجام یوگا نیدرا. به پشت دراز کشیدین، تمام وزن بدن رو به زمین بسپارید، پاها رو کمی از هم فاصله بدید، پنجه پاها رها به طرفین، دست ها کنار بدن با کمی فاصله، کف دست ها رو به سقف، چشم و دهانتون آرام بسته. توجه رو ببرید به بدنتون، تماس پشت بدن با زمین. آگاه باشید از نقاط اتصال پشت تن با زمین. آگاه باشید از رهایی تن با هر دم و بازدم. با هر بازدم بدنتون رهاتر میشه، پخش میشه. حالا میخوایم گردش آگاهی رو تجربه کنیم. هر اندامی رو که من اسم میبرم بهش توجه کنید و بعد رهاش کنید. دقت کنید که ما تمرکز نمی کنیم، بلکه توجهمون رو، آگاهیمون رو به سرعت حرکت میدیم. از عضوی به عضو دیگه. آگاه باشید از انگشت شست دست راست، انگشت اشاره، میانی، انگشتری و کوچک دست راست. هر 5 انگشت دست راست با هم رها، کف دست، پشت دست، مچ، ساعد، آرنج، بازوی راست، خط شانه راست رو رها کنید. زیر بغل و خط پهلوی راست، بیخ ران، ران راست، زانو، ساق پا، مچ و قوزک ها، پاشنه پا، کف پا، روی پا. انگشت شست پای راست، انگشت دوم، سوم، چهارم، انگشت کوچک پای راست. هر 5 انگشت پای راست با هم رها. نیمه راست بدن رو یک پارچه رها کنید. آگاهی رو ببرید به نیمه چپ، انگشت شست دست چپ، انگشت اشاره، میانی، حلقه و کوچک دست چپ. هر 5 انگشت دست چپ با هم رها، کف دست، پشت دست، مچ، ساعد، آرنج، بازوی چپ، خط شانه چپ رو رها کنید. زیر بغل و خط پهلوی چپ، بیخ ران، ران چپ، زانو، ساق پا، مچ و قوزک ها، پاشنه پا، کف پا، روی پا. انگشت شست پای چپ، انگشت دوم، سوم، چهارم، انگشت کوچک پای چپ. هر 5 انگشت پای چپ با هم رها. نیمه چپ بدن رو یک پارچه رها کنید. آگاهی رو ببرید به پشت تن، پس سر، پشت گردن، کتف راست، کتف چپ، عضله راست کمر، عضله چپ کمر، لنبر راست، لنبر چپ، کل ستون مهره ها از دنبالچه تا پس سر.
تمام پشت بدن رو حس کنید و رها کنید. آگاهی رو ببرید به روی تن، جلوی لگن، کف لگن، اندام تناسلی، محدوده ناف، فضای شکم، قفسه سینه، سینه راست، سینه چپ، قلب، جناق سینه، ترقوه ها، جلوی گردن، تیروئید، قبقب، چانه، فک پایین، لب پایین، فک بالا، لب بالا، دندان ها با فاصله. آگاه باشید از حفره راست بینی، حفره چپ بینی، تیغه میانی بینی، گونه و گوش راست، گونه و گوش چپ، چشم و ابروی راست، چشم و ابروی چپ، شقیقه راست، شقیقه چپ، فضای پیشانی. تمام روی بدن رو حس کنید و رها کنید. تمام بدن رو یک پارچه رها کنید. آگاهی رو ببرید به تنفستون. از دم و بازدمتون آگاه باشید. ورود دم و خروج بازدم در محدوده حفره‌های بینی. این دم، این بازدم. حالا نفس‌ها رو ذهناً و برعکس بشمارید از عدد 7 تا به 1 برسید. شمارش رو رها کنید، نفس‌ها رو رها کنید. کم کم آگاهی رو دوباره به جسمتون برگردونید. از حس و حال تنتون آگاه باشید. بدن رو روی زمین حس کنید، پیدا کنید. به یاد بیارید که کجا دراز کشیدید، به چه نیتی. حالا حرکت مختصری به نوک انگشتای دست و پاتون بدید. پس سر رو به طرفین بغلتونید، خیلی نرم، خیلی آرام. پاها رو از زانو خم کنید و خیلی آروم به پهلوی راست بغلتید. میتونید از همین پهلو خیلی آروم با چشمای بسته بلند شید بنشینید، یا اگه دوست دارید استراحت کنید تو همین وضعیت بمونید. اگر نشستید یک پالمینگ درست حسابی انجام بدید. خوب دستا رو گرم کنید، بذارید روی چشماتون. چشما رو باز میکنید، دستا رو کنار میزنیم و ناماسته. خوش آمدید به این جهان. مرسی که منو همراهی کردین. براتون ویدئوی مدیتیشن آرامش و رهایی را میگذاریم که خیلی به دردتون میخوره. شاد و سلامت باشید.